سلام، حالت چطوره؟ امشب میخوام ببرمت به شهری که در اون حتی سایه ها هم راز دارن. جایی که شب با نیرنگ آغاز میشه اما با عدالت تموم. پس بشین و نفس عمیق بکش و بگذار صدای من تو رو ببره به قصه های بغداد. همراهان عزیز وقت داستان، امیدوارم شب و روزتون به خیر و نیکی باشه. من سودابه هستم و امشب با هم به 4مین شب از قصه های 1001 شب میرسیم. شمعی روشن میکنیم و به داستانهای شهرزاد قصه گو گوش میسپاریم. چون داستان پادشاه و پریزاد به پایان رسید، سپیده در آستانه پنجره‌ها دمیده بود. هوای تالار از عطر صدف و مروارید آکنده بود و شهریار خاموش و متفکر به چهره شهرزاد مینگریست. او گفت: ای دختر دانا، در هر قصه‌ات رازی است که در من آینه‌ای می‌گشاید. بگو آیا عشق پریزاد و پادشاه همان سرنوشت من است؟ آیا آن پادشاه مغرور منم و آن پری تویی؟ شهرزاد لبخندی زد از آن لبخندهایی که میان شب و روز آویزان میماند. گفت: ای ملک جوانبخت، هر کس در قصه‌ای خویش را می‌جوید. اگر در نگاه پری خود را دیدی، پس هنوز نوری در دلت باقی است. قصه ها تنها برای پند نیستند، بلکه آینه جانند. سکوتی در تالار افتاد. شمع‌ها آخرین اشک‌های خود را ریختند. شهریار آهسته گفت: ای شهرزاد، بگو آیا این عشق مرا از جنون رهایی می‌دهد؟ و او پاسخ داد: عشق اگر با دانایی بیامیزد رهایی است، و اما اگر تنها خواهش باشد بند تازه‌ای است. بگذار زمان تو را بیازماید و بگذار قصه در دل تو خانه کند. هر که از قصه بگریزد از خویشتن گریخته است. شهرزاد کتاب را بست و با نگاهی آرام افزود: ای پادشاه، اکنون که پریزاد به دریا بازگشت و پادشاه آرام گرفت، زمان قصه‌ای تازه است. و چون این بگفت، ناقوس صبح نواخت و شهرزاد خاموش شد تا شبی دیگر دفتر تازه‌ای از راز بگشاید. و اینک شب 4 از 1001 شب شهرزاد. قصه ای از شهر بغداد، شهری که در آن زن دانایی با نقشه‌ای بی‌نقص تهمت را شکست و از میان تاریکی نور حقیقت را بیرون کشید. از شب بزم 3 خاتون و 3 گدای کور که در آن سرنوشت در جامی از شراب پنهان است. در روزگاری دور بانویی میزیست از خاندان بزرگی در بغداد، زنی که خرد و زیبایی هر دو در وجودش جمع بودند. اما حسد همیشه در کمین نیکان است. مردی از دربار به دروغ نامش را آلوده کرد و شهر پر شد از زمزمه تهمت.
بانوی بغداد لبخند زد و گفت دروغ را با فریاد نمیتوان شکست، باید خودش را رسوا کند. آنگاه 3 غلام سیه چرده‌اش را فراخواند، اسود، الماس و کافور. با نگاهی آرام گفت امشب به مقبره کهن می روید. صندوقی در دل خاک نهفته است. آن را بیرون آورید و از راهی که هیچ دیده‌ای در آن نیست به قصر بیاورید. اگر حتی سایه پرنده‌ای دیدید بازگردید. این کار راز شب است. غلامان رفتند و شب نفس در سینه حبس کرد. در تالار تنها صدای فانوس بود و نگاه بانویی که در دلش طوفان می‌گذشت. او پیرزنی رازآگاه را فراخواند، گفت زهر مار بیاور و 2 کنیز خاموش و راز نگهدار. کاری در پیش است که لب نباید گشود. پیرزن آمد با قوطی کوچکی از زهر. صندوق گشوده شد. جسدی در آن بود، زنی جوان و خاموش. بانوی بغداد گفت بر مچ و پایش خراشی بزنید. اندکی زهر بر زخمها بپاشید تا نشانی از نیش مار پدید آید. آنگاه بانگ زد مار، مار. سپاهیان دویدند، مارها را کشتند و بانگ در شهر پیچید. زنی در قصر خاتون از نیش مار مرده است. اما آن مرگ تنها نقشه‌ای بود برای آشکار کردن چهره دروغ. شهرزاد گفت ای ملک دانا، گاه راستی چهره خود را پشت فریب پنهان می کند، چون اگر آشکار شود ناباوران آن را می کشند. و چنین بانوی بغداد دانه عدالت را در خاک نیرنگ کاشت تا فردا حقیقت از آن بروید. صبح فردا بغداد از همهمه لبریز بود. قاضی بزرگ، مردی محتاط و جدی، به قصر آمد. در برابر او خاتون ایستاده بود، آرام، استوار، چون نوری در مه. قاضی گفت ای خاتون، بر تو گمان رفته است. بگو چرا زنی مرده در خانه توست؟ خاتون با صدایی نرم گفت ای قاضی، پیش از داوری بنگر. زهر بر پوست نشسته نه در گوشت. او از پیش مرده بود. من تنها نشان مار را ساختم تا آنان که دروغ گفتند خود را فاش کنند. قاضی نزدیک رفت، نگاه کرد و دید که راست میگوید. پرسید و چگونه دانستی که آنان اعتراف خواهند کرد؟ خاتون گفت دروغ همیشه از ترس خود میلغزد. من تنها آینه را پیش رو گرفتم تا چهرهشان خود آشکار شود. قاضی لبخند زد و گفت در شهری که مردان داوری می کنند باید زنی چنین برخیزد تا عقل زبان عدالت شود. پس فرمان داد تا آن مرد دروغ زن کیفر ببیند و بغداد بار دیگر آرام گرفت. شهرزاد گفت چنین بود که بانویی با زهر مار چهره ستم را سوزاند و چون خاک تهمت فرو نشست عدالت از دل شب رویید. سپس لبخند زد و کتاب را بست. اما ای ملک دانا،
در خانه همین خاتون شبی دیگر مجلس بزم برپا شد و 3 گدای یک چشم از در آمدند و قصه نو آغاز شد. آن شب ماه بر بام می درخشید و نسیمی از دجله می آمد. 3 خاتون، خواهرانی نجیب و زیبا، در خانه آراسته به عود و حریر مجلس شادی برپا کرده بودند. خاتون بزرگ گفت: امشب غم را از دل دور کنیم. بگذار چراغ‌ها بسوزند و صدای چنگ خواب شهر را بشکند. سفره می گشوده شد و نغمه‌ای از دور برخاست، اما در میان خنده و باده در کوچه صدایی آمد. در گشوده شد و 3 مرد با جامه‌های ژنده و چشمانی غبار آلود به درون آمدند، هر 3 با یک چشم کور. خاتون گفت: کیستید ای مردان شبگرد؟ یکی پاسخ داد: ما 3 گداییم، از دیارهای دور آمده ایم. نه خانه‌ای داریم، نه نانی و نه آتشی. خاتون گفت: بفرمایید، اما سوگند یاد کنید در این خانه از رازی که می‌بینید نپرسید. سوگند یاد کردند و نشستند. شمع‌ها لرزیدند، شراب در جام‌ها درخشید و صدای چنگ نرم و مواج بالا رفت. اما در چهره خاتون بزرگ غم پنهانی بود، چنان که لبخند میزد اما نگاهش میگریست. ناگاه در دوباره کوبیده شد. 3 مرد جوان با لباسهای فاخر و نگاه‌های شاهانه به مجلس آمدند. خاتون گفت: بفرمایید، اما شرط همان است، در راز ما نکاوید. سوگند خوردند و نشستند. مجلس پر از نغمه و لبخند شد، اما تقدیر در آن خانه چیز دیگری می‌خواست. نیمه شب یکی از گدایان برخاست و گفت: ای خاتونان نیک خوی، بدانید که ما گدا نیستیم، شاهزادگانی بودیم که بخت ما را به این روز افکند. گدای نخست گفت: من پسر پادشاهی بودم، اما وزیری حسود مرا به گناهی دروغین متهم کرد. پدرم به خشم آمد و مرا به دریا افکند. دریا مرا به ساحلی رساند که در آن پریزادی بلورین زیست می کرد. او گفت: اگر دلی راست در من ببینی، طلسمم بشکن. من عاشق شدم و طلسم را شکستم، اما از عشق ناپخته پری دل آزرده مرا نفرین کرد و از آن روز یک چشمم نابینا شد تا یاد کنم که نگاه باید از دل روشن باشد، نه از دید ظاهر. گدای دوم گفت: من بازرگانی بودم از دمشق، دختری دیدم چون ماه و دل به او دادم، اما فریبم داد و از پس چهره‌اش دیوی برخاست. مرا در دریا افکند، در دل موج دیوی دیگر مرا نجات داد. اما گفت: تو با دروغ زیستی و از این پس با یک چشم حقیقت را خواهی دید. و از آن روز بیناییم گرفت، اما چشم دلم باز شد. و 3مین گدا گفت: من سپاهی ملک یمن بودم، در جنگی شمشیر به دست گرفتم و با برادران خود جنگیدم. در میانه میدان مردی آمد با جامه‌ای از نور. گفت: چرا با برادر خود می جنگی؟ گفتم: فرمان شاه است. او گفت:
فرمانی که عقل در آن نباشد دوزخ است. پس مرا از مرگ رهانید، اما بینایی یک چشمم را گرفت تا یاد کنم که شمشیر اگر برای عشق نباشد کور است. 3 خاتون با اشک گوش می دادند. ناگاه 3 مرد جوان برخاستند. گفتند اکنون وقت آن است که راز ما نیز فاش شود. ما 3 برادریم، فرزندان پادشاه یمن و شما 3 خاتون خواهران گمشده مایید. در تالار سکوتی سنگین افتاد و چون پرده ها کنار رفت شناخت در چشمانشان درخشید. شهرزاد گفت چنین بود که در خانه ای از نور و نغمه 3 گدا و 3 خاتون، 3 شاهزاده و 3 شاه دخت از نو به هم رسیدند. اشک و لبخند در هم آمیخت و بغداد دوباره روشن شد. و شهرزاد کتاب را بست و گفت ای ملک دانا، چنین است کار قصه. در هر جدایی وصالی نهفته است و در هر تاریکی نوری منتظر صبوری دلهاست. شهریار گفت ای شهرزاد، سخنت خواب را می رباید و دل را آرام می کند. بگو دیگر چه داری؟ شهرزاد لبخندی زد و گفت داستانی دیگر که راز دیگری است از بغداد، از دختری که با عشق سرنوشت مرگ را عوض کرد. و شهرزاد شمعی دیگر روشن کرد و ادامه داد. ای ملک دانا، چون سپیده دمید و 3 خاتون بغداد هنوز در حیرت بودند که چگونه تقدیر گدایان یک چشم را به برادران گمشدهشان رسانده است، مجلس بوی اشک و شادی میداد، اما هنوز راز خانه ناتمام بود. شبی دیگر گذشت. نیمه شب شد. شمع‌ها کم نور شده بودند و پرده‌های ابریشم با باد نرم می‌رقصیدند. در زدند. صدای کوبه چون طبل تقدیر پیچید. خاتون بزرگ با تردید گفت کیست در این ساعت خاموش؟ پیرزنی پاسخ آورد ای بانو، مسافری است بر در، جامه‌ای سیاه بر تن. میگوید گمشده‌ای در این خانه دارد. خاتون گفت در را بگشای، اما با احتیاط. در گشوده شد و مردی بلند بالا با چهره‌ای در سایه قدم به درون گذاشت. همگان سکوت کردند، اما چشم تیزبین خاتون زیر نور شمع در نگاه آن مرد نشانی از وقار شاهانه دید. مرد گفت من رهگذریم از قصر خلیفه. شنیده‌ام در این خانه نغمه و رازی پنهان است. آمدم تا بشنوم، نه برای داوری بل برای دانستن. و این خود خلیفه بود که به رسم شب‌های بغداد ناشناس در میان مردم میگشت تا حقیقت را از زبان کوچه ها بشنود. خاتون برخاست و گفت ای مسافر، اگر گوش شنوا داری بشنو راز این خانه را، بی داوری و بی خشم. و آنگاه چون ماه از پشت ابر حقیقت برآمد. 3 خواهر قصه زندگیشان را باز گفتند. از پدر و مادر از دست رفته، از جدایی، از سفرهای پررنج و از آنکه چگونه در شهر بینام شدند. 3 گدای یک چشم که اکنون شاهزاده خوانده می شدند پیش آمدند و گفتند ما همان برادران شما هستیم.
سرنوشت ما را دریا جدا کرد و قصه دوباره پیوند داد. خلیفه آرام سر فرود آورد و گفت در این خانه رازی است از رحمت خداوند که در جدایی وصال می رویاند و در فقر شکوهی پنهان می دمد. صبح که دمید خلیفه پرده از چهره برداشت. خاتونان و شاهزادگان بر پای او افتادند. او لبخند زد و گفت در شهری که رازشان را با امانت نگه می دارند باید پاداشی از جنس روشنایی داد. پس دستور داد 3 برادر را به کاخ بردند و آنان را به مقام و منزلت نیاکانشان بازگرداندند. 3 خواهر را نیز به همسری برگزیدند. یکی همسر خلیفه شد، دیگری به عقد وزیر درآمد و 3می را به پسر ارشد خلیفه دادند. و آن پیرزن دانا را که رازدار همه بود در حرم امن خلیفه جای دادند تا تاوان سالهای رنج را با آرامش دهد. بغداد در آن روز جشن گرفت. دجله در نغمه‌اش طنین شادی ریخت و شهر لبریز از نور شد. شهرزاد گفت ای ملک جوانبخت، دیدی که چگونه مهربانی گره از سرنوشت می گشاید و هر دلی که رازی را به نیکی نگه دارد روزی به روشنی پاداش می رسد؟ شهریار لبخند زد و گفت ای شهرزاد، قصت همچون آینه است. در آن من چهره خویش را می بینم. و شهرزاد در حالی که کتاب را می بست گفت و اما این پایان نیست. این داستانها همچون زنجیر به هم متصلند و ادامه دارند. بله عزیزانم، اگر قصه های این شب رو دوست داشتین حتما ویدئوهای 1001 شب رو از ابتدا در پلیلیست ببینید و نظراتتون رو در کامنت ها بنویسید. برای شنیدن قصه های بعدی کانال رو دنبال کنید، زیرا هر شب نوری تازه از دل تاریکی می روید. حالا آروم بخوابید تا صبح فردا که فردایی بهتر در انتظارتون هست. عزیزانم، تنتون سالم، لبتون خندون و دلتون خوش.